چطور بچه اومدیم با یه ویدیو تاپ 5 دیگه. و که قراره این چیز تاپ 5 این شکل داشته باشیم نمیدونم، ولی ترجیح میدم که 20 تا یهو پشت سر هم اینطور داشته باشیم. من خیالم راحت شه که هرچی می‌خواستم درست کردم تا اینکه بیفته 2 ماه بعد. هرچند که بتونم فعلا درست میکنم. توی این ویدیو 5 تا از کاور آرت هایی که من دوست دارم رو دست گذاشتم روشون و سعی کردم یه بالانس و تعادلی رو بینشون نگه دارم. چرا؟ در رابطه با کاور آرت ها و تفاوتشون بین کشورهای مختلف و اینکه کجا چقدر بدن چقدر خوبن کلی میشه صحبت کرد که بماند بدن. چه کجاها از یه جایی به بعد همه کاور آرت ها شدن شمشیر و تفنگ و کلوزاپ و مین کرکتر رو چرا بیایم یه کاور آرت یونیک و باحال و خاص بزنیم مفهومی فلان پرزنت میکنه دیگه. یعنی پرزنت میکنه تو نگاه اول توی سامورایی میبینی تمام شده رفت شمشیر سامورایی ماسک تمام شد بسم الله الرحمن الرحیم. البته دلیل های زیادی هست که چرا یه سری کاور آرت ها متفاوتن. یک سری جا از بیزنسی قابل درکه، یک سری جا کلا تاریخچه خودشون رو دارن و میتونن یه ویدیو مجزا بگیرن. مثلا چون قبلا گرافیک اونقدر بالا نبود تو مدل 3 بودی کرکتر تو نمیتونستی بذاری کاور آرت، پس یه یونیک کاور آرت طراحی میکردی و شاید بشه گفت تا یه حدی واجب بود که یه چیزی نقاشی کنی یا طراحی کنی که میدونی تو نگاه اول حالا یه مودی یه حسی و خاطر برسونی که بعداً بره تو گیم کاملا یه چیز دیگه است. من اینجا دارم های گرافیک های رزولوشن اف کورس، یا مثلا کاور آرت پرنس اف پرشیا من دیدم چقدر خوشگله. میری تو بگو یه لباس این شکلی ببینم اصلا نمیبینی. بعد از اون طرف و زمان بچگی مثال میشه زیاد زد. مثلا من اون موقع گاداوار و دیسانرد رو خیلی دوست داشتم و خیلی حال میکردم، حتی نگه داشته بودم کاور آرتاشونو یا اون جعبه دیسک رو چسب میزدم مثلا دوربر جعبه دیسک خراب نشه و نگه میداشتم یه گوشه حتی اگه دیسکش خراب میشه. فکر کنم هنوز داداشم حتی این کارو میکنه، یعنی از یک نسل با یک نسل دیگر. ولی در کل سعی کردم یه بالانسی که نگه دارم برای این ویدیو به خصوص این باشه که کاور آرتایی که قبلا دوست داشتم الانم دوست دارم یا میپذیرم یا با ارزشن، خیلی خوبن واقعا. یه سری چیزا که اون موقع دوست داشتم کلیشه‌ایه یا همین که ریدن با باکس آرتا یا همشون شکلی شده حداقل الان دیگه بس، حتی اگه اون موقع واقعا کول بود. آیا من مقصر این قضیه بودم؟ آیا خودمون گند زدیم؟ آمریکا گند زده؟ آخه نکته اینه که من یه سری جا اون کاور آرت آمریکایی رو بیشتر دوست دارم نه اون کلیشه. یا یه جاهایی بوده که اون ژاپنیه رو آمریکایی بهتر کرده، شاید مفهومی‌تر بوده شاید قشنگ‌تر بوده. یه جایی هست جفتشو تو دوست داری نمیدونم واقعا نمیدونم. کلا سعی کردم کاور آرتایی انتخاب کنم که اون موقع مثلا توجهمو جلب میکرد یا اگه اون موقع اونو میدیدم اونو انتخاب میکردم و الانم هنوز به نظرم خوبه، کلیشه‌ای نیست و جزو بهترین کاور آرتا میتونه باشه. یا فعلا کلا اینا مد نظرم. یه سری کاور آرتا هست مشخص خوبه، مثلا متال گیر مشخصه کجا آمریکاییه بعد کجا آمریکایی خوبه، حالا هر چی جفتش خوبه، ولی اونو میخوام واسه یه ویدیو دیگه نگه دارم سعی کنم چون اثر رو تجربه نکردم میتونه باشم که اوکی کاور آرتایی که هنوزم منو جذب میکنن یا مثلا اوکی این حالا حالت نوستالژی بود حالت خاطره بود هر چی بود میام اینجور ویدیو یه دونه قرار نیست باشه تاپ 5 هم اینه و یکی دیگه درست کنم مثلا خیلی بد شد خیلی گند زدم. از الانم باز میگم تو هر ویدیو دارم میگم رتبه بندی خاصی نداره و شاید فردا یکی دیگه درست کردم تاپ 5 باکس آرت منتها هدف و اون فاکتورمو یه مقدار مثلا متفاوت میکنم که آقا این دفعه هدفم بازیایی که نرفتم یا مثلا بازیایی که نگاه میکنم اصلا اینجوری میگم این ابجکتیولی اصلا سلیقه من اینا پیکن فیکشن یعنی لایک سینما. پس فوکس رو نگه دارم روی این قضیه فعلا. بریم سراغ کارتا. البته یه نگاه بندازم ببینم چیز جا ننداخته باشم یه سری چیزا یادداشت کردم. اینو چون تو لیستم نذاشتم همون اول بگم دوم 2016 افتضاح، کاور آرت افتضاح، ولی یه دونه نسخه واسه نینتندو مثل این که میدن اونجوری که من پیگیر شدم واسه اون یه کاور آرت درستابی طراحی میکنن که هم مثل نسخه قدیمی هست واقعا باحاله، خیلی بهتر از اینه که تفنگ شاتگان. اونو ولی تو لیستم نذاشتم چون خب من اونو اصلا ندیده بودم، همیشه اون آرت رو دوست داشتم ولی نمیدونستم او شت این کاور آرت ولی فقط بر نینتندو بوده و از اون طرف یهو تصمیمشون عوض کردن ریدیزاین کنن. و در رابطه با اینکه کاور آرت واقعا مردن یا نمردن کلا میگم بحث زیاد میشه کرد، باید درگیر تاریخش شد، باید یکم نگاه کنیم فعلا کمپانی‌ها دارن چیکار میکنن. معمولا یکی ذره مثلا تفاوت میکنه بعضیاشون، ولی مثلا سر یاکوزا 7 مثلا که دوباره 2 تا باکس آرت دادن هرچند اونقدر مال یونیک و مثلا چیز نیست ولی خب باز 2 تا متفاوت. چقدر حس میکنم توضیح دادم چون واسه یه ویدیو کوتاه دوست دارم اونقدر توضیح بدم. اینکه چی تعیین میکنه یه باکس آرت کاور آرت هر چی خوب باشه بده
چطور یه چیزی که کلیشه‌ایه یه جا خوب در اومده و میخوره به اون اثر، یک سری جاها بده. اصلا چطوری میگیم بده خوبه؟ استانداردا چیه؟ چقدرش سابجکتیوه؟ چقدرش سلیقه؟ اینا همه اینا فرق میکنه. یعنی به نظرم یه مقدار یک سری جا میشه بگی سخت تشخیص این که این بده یا خوبه. ولی دیگه بس بریم سراغ آپشن پنجمی که من دارم. خیلی جالبه، اولین چیزی که باز نوشتم GTA San Andreas، به خاطر اینکه کلا نمیدونم GTA San Andreas از اون چیزایی بود که همیشه مثلا من یادم میرفتیم تو مغازه بعد CD می‌خریدیم دیگه، و اون موقع من فکر کردم همیشه گیم اورجینال دارم می‌خرم. مخصوصا موقعی که مثلا گاد آف وار پلی استیشن 2 مثلا می‌گرفتم، اینجوری بودم که اوکی این کپیه، به خاطر اینکه یارو خودش چاپ کرده. اصلا صحبت می‌کردیم و میدونستیم همیشه دیسکو مشکل داشت. کراش بندیکوت که مثلا می‌گرفتی از یه میشن خاصی به بعد، یادم نیست چه میشنی بود، یه جا میری تو کوه، بعد یه داداش گرگه است چیه نمیدونم اون پشت مواد مذاب یه سری چرت و پرت داره سمت پرت میکنه، اون میشنه هیچ وقت رد نمیشد، همه کپی‌ها مشکل داشت. گاد آوار 2 هم یه همچین مشکل داشت، مثلا ما این یه گیمو مجبور بودیم 20 بار بازی کنیم. بعد کاوراش فرق میکرد، یارو یه عکس دیگه گذاشته بود، یه دونش اسپارتاکوس گذاشته بود، اصلا یه بعضی بود 500 تک تومن هم بود فکر کنم اون موقع. بعد یه کپی خاصی بود، مثلا اون موقع چون میگفتیم اینو اینطوری بودیم که اوکی یه کپی هست، فلان کس یه کپی میاره اون اوکیه. ولی مثلا بازی کامپیوتری مثلا پرنیان کامپیوتری همچین چیزایی بود، اونا رو که میدیدی مثلا پشت کلی اطلاعات داشت، همه چی داشت، اینجوری بود که من گیم اورجینال دارم میخرم. و از اون طرف تو نمیتونستی واقعا بفهمی چی داری میخری. من نمیدونستم تریلر از کجا ببینم که از کجا بفهمم این گیم چیه. مشخصا اون چیزی که بیشتر توجه آدمو جلب میکرد اون باکس آرت بود. و مثلا دیسانرد میگم اون موقع خیلی واسم باحال بود، گاد آف وار خیلی باحال بود. یه سری گیم هم میدیدی اینجوری که این چقدر خوبه گیمی، میرفتی یه گیم دیگه بود، یعنی روش زده مثلا جموی و توش دایناستی واریرز بود، حالا باز اون خوب بود. من دیس آنرد رو که تازه اون موقع بهش میگفتم دیشونورد و چندین سال میگفتم دیشونورد، همون میگفتن دیشونورد، یه بار از یه گیم دیگه واسم در اومد. یعنی من باکس آرتر دیدم اینجوریام که این عالیه، بعد رفتم توش یه گیم دیگه بود، تریلر چند تا گیم دیگه هم داشت، بعد بازی کردم خیلی خوشم اومد. بعد دیگه مثلا یادم نیست دیسکش خراب شد چی شد، میرفتم میگفتم دیشونورد دارید، من 2-3 بار دیشونورد خریدم، آخرش که رو استیم دوباره گرفتم و چندین بار رو استیم هم باز تمامش کردم. ولی آره جی تی اس اندرس خیلی اون حس خیلی عجیب و غریب بود، یعنی خیلی درسته. هنوزم همون فرمول درسته، یعنی واسه جی تی 6 هم دوباره همونو بدن من میگم مرسی، همون باکس آرتو بده. محیط‌های مختلفو نشون میده، فضاهای مختلف نشون میده، یه جا چیل کردن، یه جا حالت گنگستری، رنگ و لعابشو نشون میده، انگار حسشو مثلا داره. نه خیلی باکس آرت به نظرم اوکیه. یکی دیگه از باکس آرتایی که من دوست داشتم باکس آرت لاست گاردین بود. نمیدونم یه چیز عجیبی داشت، یعنی یه حس کاملا متفاوتی داشت. تو یه حیوانی داری میبینی که به نظر دشمنته، مانستر چیه، انگار داره نزدیک میشه بچه دارم، یه حس خیلی عجیبی داشت. من چون چیه این خیلی متفاوت بود، یعنی متفاوت بودنش اصلا بد تو چشم میزد. یعنی من اینجورم این حسه رو میخوام، من اینو باید برم و نمیدونم چی شد نرفتم. اصلا نمیدونم دیسکشو خریدم نخریدم، مثلا بازی‌های دیگه چشام میگرفتن اونا رو میرفتم، نمیدونم اصلا رفتم تو فکر. ولی آره لاست گاردین کلا خیلی باکس آرت دوست داشتنی به نظر من، برای من اون جزو اون باکس آرت دوست داشتنیه. لتر باکس هست با یکی واسه ویدیو گیمه هست که من دارم جفتشو. اگه مثلا یه کاتگوری داشت که باکس آرت های مورد علاقت رو انتخاب کنی، چقدر این به نظرم خفن و قشنگ میشد، به خاطر اینکه چیز مهمیه و من قطعا مثلا باکس آرت لاست گاردین رو قطعا اون بالا میذاشتم، خیلی دوستش دارم. برای فرام سافر حقیقتا داشتم فکر میکردم، یعنی اینجوری بودم که مثلا هنوزه باکس آرت دارک سولز 2 من این برنامه رو میبینم، مثلا عکسشو انداختم گذاشت تو توییتر فکر کنم گذاشتم. باکس آرت دارک سولز 2 خیلی محبوب تر بود تا دارک سولز 1، ولی به جای باکس آرت دارک سولز 1 باکس آرت دیمن سولز اینا میذاشتن. همینجوری هم داشتم نگاه میکردم ببینم واقعا کدومو دوست دارم. باکس آرت دیمن سولز که خیلی خوبه، یعنی اوکیه به نظرم. باکس آرت دارک سولز 1 یه طرف غربیه لایک what is this، یه طرف شرقیه، اصلا وای فایرلینگ شراین تو همون باکس آرت میتونی بشنوی، خیلی خوبه. کاملا به نظر من تم قضیه، حس قضیه، همه چی رو میرسونه. از اون طرف باکس آرت دارک سولز 2 که اصلا کل جای تعریف داره واقعا آرت، یعنی من یه روزی پوسترشو از این پوستر آهنی ها هستش که میگیری آهنیه میزنی، یه دونه اونو میگیرم باکس آرت دارک سولز 2 رو میزنم. دارک سولز 3 یعنی
میدونی اینکه تو حتی اشز هم میخوای بسوزونی، مثلا خیلی به نظرم چیزای بهتری میشه در آورد تا اینکه خیلی باکس آرت خوبی ها، خیلی باکس آرت اوکیه، ولی نه سکیرو رو که اصلا تو ذهنم نیست. یعنی الان که به ذهنم اومد یه لحظه چک کنم، ولی اون چیزی که انتخاب کردم مثلا بین دارک سولز 1 بود با دیمن سولز و خب قطعا دارک سولز 1 رو انتخاب کنم. یعنی دارک سولز 1 که باکس آرتاییه که میگم با اینکه دارک سولز 2 رو میگم باکس آرتش من قطعا یه روزی پوستر میکنم میزنم، دارک سولز 1 آب میکنم. یعنی مثل یک عکس خانوادگی، مثل یک damn it's so good. و واقعا موندم چجوری من باکس آرت اینو یک بارم ندیدم. یعنی یک بارم ندیدم منظورم اینه که تو وقتی میری دیسک پلی استیشن میخری اون باکس آرت رو نمیبینی، وقتی میری مثلا چون این بازی پایرت شده رو میخرید اونو نزدن، یهو میبینی باکس آرت دیمن سولز رو زدن، هنوزم که هنوز هر از گاهی میبینم دارک سولز 2 رو زدن، حالا جدای از اونی که من گذاشتم واقعا دارک سولز 2، ولی آره باکس آرت دارک سولز 1 تا اینجا دو تا از آپشن‌ها نسخه شرقی خیلی از غربی بهتره، ولی خب میگم باکس آرتایی هم هستن که غربیشون رو خیلی از شرقی بیشتر دوست دارم. و اصلا آقا این چه حرفیه؟ کاش یه جوری باشه جفتش خوب باشه، جفتش دوست داشتنی باشه، نه که بگی یکیش بده یکیش خوبه. هرچند کلا دیگه الان معمولا یه باکس آرت بیشتر نیست، اونم بد باشه دیگه هیچی گند در اومده. یکی از باکس آرتایی که دوست دارم ایکو، یکی از لجند تریناست. یعنی تا الان دو تا از باکس آرتایی که من دوست داشتم واسه فومیتودا بوده. یعنی من انتخاب نکردم دو تا از بازی فرام سافر بگم، اینجوری بودم که بعد یکیش انتخاب کنم، یا دارک سولز 1 یا دارک سولز 2 یا دیمن سولز. دارک سولز 3 اینا میگم اوکی، ولی نه بلادبورن که اصلا. ولی هم میگم هم لاست گاردین واسه من باکس آرت خیلی خوبی بود. قطعا میخوام اگه یکیش رو انتخاب کنم قطعا ایکوه، ولی لاست گاردین هم واسه من عزیز بود. از چیزایی بود که مثلا همیشه تو دلم مونده بود من بازی کنم. تریلرش من یه بار ندیده بودم، اینجوریام این یه حس خاصی داره. اصلا نمیدونم چه جوری همچین کاری میکنه، یه باکس آرت بود که خب هدفش همینه و خب مشخصا برای من چیز بوده، هم موفق بوده، همین که واقعا به نظرم باکس آرت خوبیه. ولی ایکو دیگه یه لول دیگه است. یعنی ایکو و آره چیز بیشتری ندارم راجبش صحبت کنم، یعنی میتونم اون باکس آرت رو بیشتر تعریف کنم، منتها واسه ویدیو این شکلی تو ویدیو قبلی هم گفتم اولا که هدف اینه کوتاه باشه، صرفا سرگرمی باشه، بحث آنالیز بررسی چیزای این شکلی نره، چیزا ابجکتیوی ولش. شما نظرتون رو بگید. اگه باکس آرت مشخصی رو دوست دارید مهم نیست هر چقدر کلیشه‌ایه، بالاخره خاطره باهاش دارید. تو اینطوری که من اون موقع اینو دیدم اینجوریام که شاتگانش شاید باحاله، من تا حالا شاتگان این شکلی ندیدم، خیلی قرمز بود، یا چه میدونم خیلی به نظرم باحال بود که کریتوس یه شمشیرشو زده به چیز بعد دور اینا چیه داره میکشه، زامبیه چیه، و مثلا من اینو گرفتم. اوکی هر کدوم ما یه خاطره این شکلی داریم. من سعی کردم بعضی از اونها رو حذف کنم تا یک سری از اون چیزایی که هنوزم واسم عزیزه یا هنوزم واسم قشنگه مثلا بگم. تا اون چیزایی که حتما خاطره طوریه شاید اونا رو هم بگم، نمیدونم مثلا ولی خب چیز دیگه، یعنی یه سجا تکراری میشه. مثلا میگم گالاوار 2 رو من کاورارتش به خاطر این دوست داشتم که خب تو بالاخره اولا که فرسان میزه، نمیدونم چرا احمقانه است، ولی بالاخره اینجوری میدیدی دو تا شمشیر گرفته دستش که همیشه داشته، ولی خب نمیدونم انگار یه چیزی داشته اشاره به 2 میکرد سام ها، مخصوصا که همیشه وقتی بحث 2 میشه مثلا کاور اول یک کاراکتر روشه، کاور دوم 2 تا، کاور مثلا نسخه سوم 3 تا، بعد اینجوری که اوکی. ولی خب بعد از اون طرف جلوی دروازه های مثلا اولمپیوس اگه اشتباه نکنم قرار گرفته بود، کلا باحال بود، کلا خیلی باحال بود. ولی یه دونه دیگه هم مثلا باحال بود، این داشت از جهنم بیرون میمد یا از دنیا مردگان بود، یه دونه کاور اونجوری داشت و کاور اورجینال هم نبود فکر کنم. مثلا اینا که کپی میکردن همونطوری گذاشته بودن. اسپارتاکوس که آیه ایسانت ماسکش و اون فضای مودیه واسه من مثلا خیلی جذاب بود. شاید یه ویدیو مجزا درست کردم واسه حالا چیزای اون شکلی. اینو می‌خواستم بگم. حالا جدای از ویدیو مجزا واسه اون شکلی، اگر هر کدوم از این باکس آرت ها رو بخوام ازشون تعریف کنم، پریزشون کنم و در حقش مثلا ادای احترام کنم نسبت بهشون، ترجیح میدم که یک ویدئوی مجزا مخصوص به خودش داشته باشه تا اینکه توی ویدیو فان یا هر چی که هست یهو اون وسط 5 دقیقه بذارم واسه ایکو، مثلا ایکو رو ازش تعریف کنم، ادای احترام کنم، بقیه رو هیچی نگم، یا کلا ویدیو طولانی شو چه میدونم چیزای این شکل. ترجیح میدم هر کدوم از این باکس آرت اگه مثلا نیازی به ادای احترام دارن از طرف من یا کلا هر چی، یه ویدیو مجزایی باشه که جای خودش دیگه. میگم
کل زورمو دارم میزنم که ویدیو 2 ساعت نباشه، همه چی رو تو خودش جا بده، جداگونه میتونیم اوکیش کنیم. ولی آره باکس آرت بعدی که چیز میشه نوشتم، اصلا من چند تا نوشتم، این از 5 تا مقدار بیشتر شده، ولی خب اینو به عنوان مثلا باکس آرت مورد علاقه‌ام نمیگم. ولی رزیدنت ایول 4 این باکس آرتی که روی صفحه میذارم مثلا این خیلی خفن بود، خیلی خوبه. اگه من اینو اون موقع دیده بودم پلی میدادم. من رزیدنت ایول 4 رو رفیقم التماس داشت میکرد. ببین یعنی باورم نمیشه که من بچگیم همچین تجربه‌ای از دست دادم. هم یه طرف به خاطر اصرار رفیقم، اصرار اون شکل بیا پارسا اینو بازی کن. من 2 تا بازی و من اون موقع رفیقام اصرار میکردن، یکیشون دانیال، شات تو دانیال اگر این ویدیو رو میبینن، یکیشون علی. حالا فامیلیشون نمیگم که دیگه بیشتر از این چیز نشه، ولی خودش میدونه من کلا با علی داستان‌ها دارم و خیلی منو کمک میشه. سر پلی استیشن 2 ازش دیسک میگرفتم، بهش دیسک میدادم، به خاطر اینکه دیسک گرفتنم کلا یا سخت بود یا مثلا نمیتونستیم زیاد بگیریم یا یه گیم سریع تمام شد. این حرف وای مثلا زدم رفت سمت گاد آف وار 2 دوباره یه جاهاییش مثلا من گیر می‌کردم، گاد آف وار 1 باشه 2 باشه، یه سری پازلاشو مغزم نمی‌کشید. رفیقم میومد خونه‌ام واسم میرفت که مثلا تو رو حالت دیفیکالتی بالایی که تمام می‌کردی اسکین آتنا بازی می‌کردی، یه اسکین ماهی واسه کریتوس بازی می‌کردی، اصلا چه چیزایی داشت بازی اون موقع، نمیدونم خیلی واقعا حیف. ولی آره 2 تا بازی که به من اصرار شد از طرف دانیال دیویل میکرای 3 بود. فاکینگ دیویل میکرای 3 like شاید میگم بهتر یک سری چیزا رو اون موقع بازی نکردم، شاید تاکسیک میشدم و یک سمت اشتباهی میرفتم، شانسیه حتمی نیست. ولی خب دیگه من گاد آف وار رو بازی کردم، بالا دیویل میکر چجوری می‌خواست تاکسیک کنه نمیدونم، ولی خب بالاخره یه صندلی جابجا میکنه یه نفر فلج میشه دیگه، اینجوری کار میکنه. از طرف علی هم رزیدنت ایول 4 بود، یعنی بنده خدا انقدر به من گفت که من الان ببینمش بغل میکنم میگم دو شرمنده برام گوش ندادم. پاورش باکس آرتش دوست نداشتم. مثلا دیویل میکر 3 که اینطوری بودم که جو خیلی هم بد تعریف میکرد، خودش خیلی بد تعریف میکرد، یعنی دانیال لعنت کنم یه جوری تعریف میکرد اینجوری بودم که من این چیزا دوست ندارم. الان میبینم که نه، هم اون موقع دوست داشتم هم الان دوست دارم. اصلا من قبل از اینکه بخوام چیزایی مثل دیویل میکر رو بازی کنم خوشم بیاد انیمیشن و انیمه های اون شکلی بچگی میدیدم و حال میکردم، یعنی اینجوری هم که اوه یه چیزای آفنتیک سرطان مزخرف اصلا معلوم نیست چی، یه کثافتایی بودن، یعنی قطعا دیویل میکر رو من لذت میبردم. ولی خب رزیدنت ایول 4 این میگم این خیلی مهمه، کاش باکس آرتش اون شکلی نبود. منی که بچه بودم اصلا هیچ جذابیتی واسم نداشت که اوکی این چی الان میری زامبی میکشی دیگه، من نفهمم. ولی اون باکس آرت اصلا درخت مرخت اصلا تو بعضی موقع نیاز نیست همه چی رو به من نشون بدی که من بفهمم چه خبره. بعضی موقع باید منو کنجکاوی، معنی کلمه کنجکاوی یه لحظه یادم رفته شما مثلا تو کنجکاوی منو باید ببری بالا، مثلا میدونید اصلا یه حس خاصی ازت بگیرم. از اون باکس آرت دیفالت رزیدنت ایول 4 که همه میدونن چیه اصلا من دوست ندارم. یعنی کسی اگه به نظرم دوست دارم نوستالژی، اگه کسی جذب شده با موقع نمیدونم چه جوری جذب شد. خیلی باکس آرت اون حالا ژاپنی اروپایی هر چی، اصلا تو بگو اون آمریکاییه، فوق العاده است. و آخرین باکس آرتی که من دوست داشتم و یکی از عجیب ترین تجربه هام شد لیمبو بود. من لیمبو رو باکس آرتش دیدم اینجوری بودم که خب اوکی مثلا داریم میگردید بین دیسکا چیه این چه بچه هست اصلا سمت نور داره میره، نور تاریکی فلان. اصلا بچه‌م که بودم اونو رفتم، مثلا من فکر شاید همون موقع هایی که اومده بود لیمبو من رفتم و من اینو رفتم اینطوری بودم که این پازلیه دیگه، حالا یه خشونتی هم داره، بچه که پاره میشه اصلا تمشو متوجه نشده بودم هنوز، در صورتی که اصلا من به خاطر اون فازی که باکس آرت داده بود بهم بازی رو گرفتم. اما بعد که رفتم اینطوری بودم که مثلا یادم رفت انگار فاز کاملا یه چیز دیگه بود. مثلا اگه من لیمبو رو میگرفتم این ساید بازی میکردم خب شاید اینجوری که آها چقدر میخوره چقدر همونه. بعد آخرش یهو اون داستان رو زد من مغزم باشه. مامانم آورده بودم سعی میکردم مامانم تعریف کنم آره مامان اینجوری شد اونجوری شد فلان شد و اصلا یادم نیست مامانم علاقه نشون داد به این قضیه نداد. یه لحظه الان مثلا از خودم سوال شد ولی حالا مهم نیست. کلا خیلی واسم جذاب. چند سال بعد مشخصا دوباره رفتم و دیدم که اوکی واقعا خوب بود. لیستی که من داشتم
باکس آرتا ایکو، دارک سولز 1، جی تی ای و لاست گاردین با لیمبو مشخصا بیشتر از 5 تا شد. یعنی به چند تا چیز دیگه اشاره کردم گفتم اینا رو من دوست دارم، ولی خب از اول من دوم 2016 هنوزم که هنوز میبینم اون کلیشه‌ای بورینگ مزخرفشه. دوم ایترنال خیلی باکس آرت بهتری داره، ولی کلا بحث سرشون زیاد میشه کرد. حالا فعلا واسه این ویدیو ترجیح میمونیم 5 تا رو انتخاب کنم. یعنی باکس آرتی که شما دوست دارید چیه؟ به نظر من خیلی چیزا مهمی ان، هنوزم وجود دارن، یعنی نمردن. بازی دیجیتال میاد که میاد، ولی باکس آرت داره، چون هنوزم اون چیز فیزیکالیه هست. جدای از اون چیز فیزیکالیه تو خود استیم انگار میدونی چون حالت باکس آرت طوری داره طراحی میکنن، ولی چون گیم در هر صورت قراره بفروشه یا به نظر نمیاد پولشو قرار از اون باکس آرت در بیاره، اون بودجه رو میذاره رو یه تریلر دیگه، یه سی جی آی دیگه، یه جای دیگه. اونقدر فکر نمیکنم بودجه بخواد یه باکس آرت طراحی کردن، یه باکس آرت خوب که بدی به یه آرتیست خوب، ولی خب اون بودجه رو نمیذارن چون فکر نمیکنن بیارزه، فکر میکنن ویست میشه، ولی تبدیل به چیزی میشه که الان تو میبینی بعد 20 سال 30 سال ملت تو فروم های مختلف دارن مثلا باکس آرت پرنس آف پرشیا رو میذارن و پریز میکنن که چقدر خوبه. اون گیم دوباره منشن میشه و اون گیم دوباره خریده میشه دیگه. غیر اینه تو بهتره یه چیزی بدی که آل تایم باشه، خوب باشه، یعنی همیشه خوب باشه، نه اینکه سوار رو ترند و کلیشه بشی که اون موقع خوب باشی ها، شاید حتی گیم فوق العاده ای باشی، ولی 5 سال دیگه باکس آرت رو نگاه میکنن اینجا باشن که چه مزخرفی، یعنی چه حال به هم زنه. میگم یعنی حتی اگه اون موقع مثلا ترند بوده خوب بوده خیلی همین چیز دیگه ای نمونه. یعنی دمتون گرم که ویدیو رو تماشا کردین. حرفا کامنت یادتون نره. خیلی دوست دارم که شما هم باکس آرت مورد علاقتون رو بگید. یه مقدار اصلا نگفتید کامنت نکردین هم اشکالی نداره، نمیخواد حتما خاطر بازی کنید، ولی خودتون فکر کنید به چه باکس آرتایی دوست داشتید، چه خاطرای این شکلی که بعضی موقع یادآوریش حال میده و به خوش میگذره، حس خوبه. واقعا چیز دیگه نمونه. دمتون گرم که تماشا کردید و شب و روزگار خوش. Did I say crazy bitches? I'm sorry, I meant ladies.